مشروب فروشی نداره این نزدیکی ها؟ سال دیگه بگه انقلابمون پیروز بشه مشروب فروشی میزنه خالی بکنی فروشی قابلایی براش برنامه داره من یه رو وای زمین دیپلمان دوره ها مستندر بشه رجایی بیا بینم دیگه نمیتونم سجاد خودت نجات بده کجایی؟ داداش بچه دار نمیشه آقا سجاد بیا بازیه برام بازی
من گریه نکنم. یا منو پوشش بده بزن. همه با هم غریبه میون بربازی
از مادر فیلم میگیره گم شو سفت شده